لا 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 لا. یک دو سه. سلام سلام، خوش آمدید به درس سوم. امید که از درس اول و دوم خوشتان آمده باشه و لایک کرده باشین، سابسکرایب کرده باشین یا جیم و سبونه خود ما را کرده باشین. نه از اول یک دو سه. سلام سلام، خوش آمدید به درس سوم. امید که درس اول و دوم برایتان مفید بوده باشه و چیزای زیادی را آموخته باشید. درس سوم درباره فوتور پروش است. فوتور پروش یعنی آینده نزدیک. پروش یعنی نزدیک، فوتور یعنی آینده. اما رقمی که در درس دوم یاد گرفتیم صرف فعل اله در زمان حال را اینجا برای فوتور پروش او صرف به کار میه. از خاطری که ساختار فوتور پروش صرف فعل اله او پرزان یعنی در زمان حال پلوس انفینیتیف یعنی به اضافه انفینیتیف یعنی مصدر فعل صرف نشده، مثلا مانژه غذا خوردن، بوار نوشیدن، کوغیر دویدن. انفینیتیف یعنی مصدر فعل. چند تا مثال در اینجا نوشته کردیم، با هم میبینیم. یک چیز دیگه درباره فوتور پروش که مهم است بگیم، فوتور پروش آینده نزدیک منظوری نیست که مثلا فقط کارهایی که مثلا چند ثانیه بعد یا چند ساعت بعد انجام میشه را فقط بتونیم در فوتور پروش بگیم. فوتور پروش معنیش آینده نزدیک هست، ولی میتونه سال دیگه باشه، کاری که سال دیگه میخواین انجام بدین، کاری که چند دقیقه بعد میخواین انجام بدین، میتونین فوتور پروش استفاده کنین. با هم میبینیم در جملات و راجع به هر جمله یک توضیحی دیگه هم میدم. جمله اول Je vais être en retard. Je vais être en retard. Retard R-E-T-A-R-D. Retard یعنی دیر. Je vais être en retard یعنی ما دیر میرسم یا جزو دیر آمده ها میشم. Je vais être en retard. اگر بخوای کلمه در کلمه معنا کنی که او هم اشتباه هست، ولی در کل معنایش میشه که ما دیر میرسم. Je vais être en retard. اینجا از فوتور پروش استفاده کردیم. Je vais امو فعل اله برای je که ما هستم، فاعل که ما هستم صرف شده. Je vais être فعل به صورت مصدر در اینجا نوشته شده. دیگه لازم نیست که مثلا از خاطری که je است بگی اینجا être رو دوباره صرف کنی. فعل اله فقط صرف میشه و بعد فعل بعدی به صورت انفینیتیف نوشته میشه. Je vais être en retard. ما دیر میرسم. و برای منفی کردنش در پس و پیشی و ne pas میمونی. Je ne vais pas être en retard. Je ne vais pas être en retard. être امور هم میمونه. Je ne vais pas être en retard. Je vais être en retard. Je ne vais pas être en retard. Voilà, جمله دوم Tu vas manger des amandes. Tu vas manger شده فوتور پروش. و یک چیزم در اینجا زیادم رفت، خوب شد در یادم آمد و اسم میگیره از خاطری که tu است. Tu vas manger des amandes. Tu vas manger des amandes یعنی تو بادام میخوری. چند دقیقه بعد، چند ثانیه بعد
یا چند روز بعد، بستگی در بحث داره، در گفتگو داره، در چی موضوعی صحبت میکنین، بستگی در او جای داره. Tu vas manger des amandes. amande یعنی بادام. Tu vas manger des amandes. یا برای منفی کردنش tu ne vas pas manger des amandes. Tu ne vas pas manger des amandes. Voilà. د همون هم که در درس قبلی یاد گرفتیم، از خاطری که اماند جمع است بنابراین اینجا د میه. des amandes. جمله بعدی l'année prochaine elle va travailler à Paris. L'année prochaine elle va travailler à Paris. Va travailler futur proche. Elle va travailler. va فعل aller برای سوم شخص مفرد یعنی elle یعنی او دختر صرف شده. Elle va travailler à Paris. L'année prochaine یعنی سال بعد. l'année یعنی سال. prochaine یعنی بعد. L'année prochaine elle va travailler à Paris. اینجا هم که میبینین سال بعد او دختر میره کار کردن در پاریس. travailler میشه کار کردن. پاریس هم که پاریس است. البته در فرانسوی میگن پاری و نه پاریس. voilà. donc داخل از جمله دیدین که مثلا فوتور پروش برای گپایی که مثلا در سال بعد اتفاق میفته هم استفاده میشه. l'année prochaine elle va travailler à Paris. جمله بعدی nous allons faire la vaisselle. nous allons faire la vaisselle. ما انجام میدهیم ظرف شستن را. کار ظرف شستن را ما انجام میدهیم. nous allons faire la vaisselle. la vaisselle یعنی ظرف شستن یا ظرفا. ظرفها یا ظرف شستن اینمی میشه. faire la vaisselle یعنی ظرف شستن. la vaisselle یعنی ظرف. nous allons faire la vaisselle. ما میرویم که ظرف شویی کنیم. la vaisselle در این جمله مفعول است. مفعول یعنی وقتی که از جمله پرسان کنی چی کار شما میکنین جوابش هست ظرفشویی. همزو خاطر ظرفشویی که در اینجا la vaisselle هست میشه مفعول. اگر بخوای ایمی جمله را کسی دیگه در زو جمع بگه ولی la vaisselle دوباره تکرار نکنه میتونه بگه که ils vont la faire. ils vont la faire. nous allons faire la vaisselle. کسی دیگه میتونه از طرف بگه که ils vont la faire یعنی آنها میرن که او کار انجام بدن در صورتی که قبلا این گپ گفته شده باشه. ils vont faire la vaisselle اونا میدانن که لایی که اینجا استفاده میشه ils vont la faire la امو la vaisselle منظورشون اونمو la vaisselle است. ils vont la faire. voilà. اینجا هم futur proche. ils vont faire. ils vont la faire. مفعول در مابین vont و faire جای داده میشه. ils vont la faire. voilà. جمله بعدی ایلیا هست. ایلیا در زبان فرانسوی ایلیا یعنی هست. معنای هست میده. ایلیا یعنی هست. در این جمله گفتیم که ایلیا د توریست. ایلیا د توریست یعنی توریست است. ایلیا د توریست توریست است. ایلیا د توریست ایسی یعنی توریست در اینجا هست. ایلیا د توریست. و این ایلیا در زمان فوتور پروشش میشه il va y avoir des touristes. il va y avoir یعنی ایلیا این آیش که هست این آ اونمو فعلی avoir است که در اینجا صرف شده برای ایل. ایلیا ایلیا des touristes بعد فوتور پروشش از خاطری که فعل را در مصدر پاسون نگاه میکنیم فعل aller صرف میشه. aller
اینجا صرف شده il va y avoir des touristes. یعنی توریست ها در اینجا خواهند بود در آینده نزدیک یا در آینده دورتر، ولی il va y avoir اینمی futur proche میشه. futur proche آینده نزدیک. یعنی در یک منطقه را جور میکنن، بعد یکی میگه که il va y avoir des touristes، یعنی در این منطقه پاسان توریست های زیادی میه. il va y avoir des touristes. یا اگر این مالی توریست باشه میگن il y a des touristes. il y a des touristes. voilà. il y a را بسیار زیاد استفاده میکنن در زبان فرانسوی. مثلا وقتی که میری یک جایی میبینی کسی نیست، صدا میزنی میگی il y a quelqu'un. il y a quelqu'un یعنی آیا کسی هست. il y a quelqu'un. voilà. خلاصه il y a معنیش میشه هست. جمله بعدی les enfants vont bien dormir ici. les enfants vont bien dormir ici. les enfants یعنی بچه ها. enfant بدون اس بچه. les enfants یعنی بچه ها. les enfants vont bien dormir ici. vont bien dormir. vont dormir میشه این futur proche. bien یک مدل قید هست در زبان فارسی، میگیم قید در دستور زبان فارسی قید هست. قید را اینمیجی مثل il va y avoir که ایگرکش در مابین و avoir آمده، یا اینجی لا در مابین vont و faire آمده. اینجا هم قید بیان را در مابین فعل aller که صرف شده و فعل بعدی به صورت مصدر همیشه میگن. les enfants vont bien dormir ici. میتونی مثلا بگی که les enfants vont dormir bien ici، ولی این رقمی گفتن نمیشه. بیشتر میگن که les enfants vont bien dormir ici، یعنی بچه ها در اینجا خوب خواهند خوابید. les enfants vont bien dormir ici. ici یعنی اینجا. les enfants vont bien dormir ici. voilà. یک مثال دیگه از همین قید را استفاده کردن در جمله. elle va beaucoup marcher. elle va beaucoup marcher یعنی او خانم و beaucoup marcher بسیار زیاد پیاده روی خواهد کرد. elle va beaucoup marcher او خانم پیاده روی زیاد خواهد کرد. یا اگر به جای beaucoup کم خواسته بگی، یعنی او خانم کم پیاده روی خواهد کرد. elle va peu. peu یعنی کم. p e u. peu یعنی کم و beaucoup یعنی زیاد. beaucoup نوشته میشه b e a u c o u p. p تلفظ نمیشه. elle va beaucoup marcher یا elle va peu marcher. برای خود اگه خواستی بگی میگی je vais beaucoup marcher یا je vais peu marcher. برای منفی کردنش میگی il ne va pas marcher. voilà. جمله بعدی je vais sûrement la voir demain. je vais sûrement la voir demain. یک دقیقه. l'adverbe. جمله بعدی je vais sûrement la voir demain. یعنی ما او را صبح حتما خواهم دید. حتما میشه sûrement. sûrement میشه حتما. s u accent circonflexe r m e n t. sûrement. je vais sûrement la voir demain. demain d e m a i n. یک چیز را که در درس بعدی هم در درس قبلی هم بود، در اینجا هم داخل کلمه
demain میبینیم یه است که آی گفته بودیم که همیشه صدایش میشه ای ولی در اینجی میخوانیم demain. چرا؟ از خاطری که بعد ای هر وقت که ان بیایه یا هر وقت ام بیایه صدایش میشه آی تو دماغی مثل demain یا در درس قبلی کلمه فان j'ai faim یعنی ما گرسنه هستم j'ai faim اما مرقم F A I M نمیشه میشه و اونجا هم A I E تلفظ نمیشه و ان تلفظ میشه j'ai faim اینجا هم demain. Je vais sûrement la voir demain یعنی او را حتما صبح خواهم دید. اوی دختر از خاطر گفتیم je vais sûrement la voir la یعنی دختر یا خانم. Je vais sûrement la voir demain. یا میتونیم به جای sûrement که معنیش میشه حتما میتونیم شاید یا دیگر گپاره بگیم مثلا peut-être یعنی شاید یا probablement همچنان معنیش میشه شاید peut-être probablement. دیگه در این جمله مثلا میگی je vais peut-être la voir demain. Je vais probablement la voir demain. یا اگر کسی دیگه یا درباره کسی دیگه بود ils vont sûrement la voir demain. اوش دیگه بستگی در گپ داره که در چی موردی صحبت میکنین و موضوع از چی قرار است. والا ای بود درس روی فوتور پروش یا آینده نزدیک. امید که مفید بوده باشه و یاد گرفته باشین که چه رقم ساخته میشه فوتور پروش یا زمان آینده نزدیک. فوتور پروش بسیار ساده است. ورب aller را صرف میکنین و بعدش مصدر فعل را میگین. Je vais manger, je vais boire, je vais courir, tu vas courir, tu vas manger, tu vas boire. بسیار راحت است. بنابراین از همزو خاطر در درس دوم روی ورب aller تاکید کرده بودم که وربایی هستن که صرفشان رو باید حفظ یاد داشته باشین. در اینجا به کار میاد فوتور پروش پاسان که زمان گذشته یاد گرفتیم همچنان être و avoir هم استفاده خواهند شد. والا ای بود درس دوم. فراموش نکنید لایک و سابسکرایب انگلیش یا همو جیم و سابونه فرانسوی را با دوستانتان شریک کنید و والا استفاده کنید و بون شانس برای یاد گرفتن از این درس و تا درس بعدی چاو